بیا که تاسو د مخابراتو سکتور په اړه یا د اترا ادارې په اړه د نورو جزئیاتو په اړه غواړئ چې معلومات ترلاسه کړئ، زه مطمئن یم. امروز شورای عالی اقتصادی جمهوری اسلامی افغانستان به ریاست جلالت محمد اشرف غنی رئیس جمهوری اسلامی افغانستان 3 قرارداد ملی را تصویب کردن و این قراردادها به امضا رسید که مجموع پول این قراردادها تقریبا 420 میلیون دلار آمریکایی میشه. پروژه طویل المدت است که چندین سال تطبیق در بر میگیره، اما آغازش از شروع یا از ماه جنوری سال 2018 پروسه تطبیق از عملا آغاز میشه. 2 پروژه در سکتور ترانسپورت داشتیم، یک پروژه در سکتور برق داشتیم، در سکتور انرژی که البته پروژه های مهم است. در سکتور ترانسپورت پروژه اول را که ما امضا کردیم به ارزش 30.3 میلیون دلار است که این کمک بلایوز بانک انکشاف آسیایی. پروژه است که کار بازسازی یا ترمیم سرک شهرهای کابل قندهار را از غزنی تا به قندهار تمویل میکنه. البته رسانه‌های محترم خبر دارند که سرک در وضعیت بسیار بد قرار داره و همین خاطر حکومت جمهوری اسلامی افغانستان تصمیم گرفت که هرچی عاجلتر امور ترمیم این سرک آغاز کنه، چون یک شهرهای بسیار مهم است که مرکز به ولایت جنوب شرقی و جنوبی افغانستان وصل می‌سازه. البته این پولی که در نظر گرفته شده برای تقریبا 420 کیلومتر سرک است که از غزنی تا قندهار دوام میکنه. کار عملی ازی به عهده وزارت محترم فواید عامه است و تقسیم اوقات تطبیق ازی از ماه جنوری 2018 شروع میشه و الی ماه جون سال 2021 انشالله که به یک مال میرسه. پروژه دومی که امضا شد در این قسمت، این پروژه هم یکی از پروژه های بزرگ ملی است که با این پروژه کار سرک حلقوی افغانستان تکمیل میشه. این آخرین قسمت سرک حلقوی افغانستان است که با ایما راضی انشالله که این سرک تکمیل میشه. پروژه قیصار دره بوم است که در حدود 151 کیلومتر طول داره. از ولسوالی قیصار ولایت فاریاب شروع میشه و در قسمت دره بوم ولایت بادغیس ختم پیدا میکنه، اختتام پیدا میکنه. همچنان این سرک جزء استراتژی برنامه همکاری اقتصادی منطقوی آسیا یا کرک می باشه که در قسمت اتصال افغانستان به کشورهای همسایه هم به کشورهای منطقه یک رول بسیار حیاتی را داره. هزینه ساخت از این سرک 330 میلیون دلار است که 4 میلیون دلار از بودجه افغانستان تمویل میشه و متبقی پول که است تمامش از کمک های بانک انکشاف آسیایی تمویل میشه که در مجموع 334 میلیون دلار میشه. این پروژه هم چون کارهای مقدماتیش بسیار خوب پیش رفته، حتی کارهای تدارکاتیش قبلا آغاز شده بود، این هم از ماه جنوری 2018 آغاز میشه و در ماه دسامبر سال 2022 انشالله که به ختم خواهد شد. چون شهرهای ملی است و از مناطق مختلف افغانستان عبور میکنه، بنابراین در این پروژه همچنان در نظر گرفته شده که در حدود 60 قریه که در امتداد از یک قرار داره، شهرک است و قریه است، اینا هم از نه تنها از ساخت سرک مستفید شدن بلکه یک ساختمان های دیگه که در این ساحه وجود داره که از جمله مکاتب است یا کلینیکاس و اینا است که اینا به ترمیم و یا بازسازی ضرورت داشته باشن، اونا هم شامل از این پروژه است که از طریق تکمیل میشه. ما انتظار داریم که با تکمیل از این پروژه تقریبا مسافه را که موترهای باربری یا موترهایی که و موترهای دیگه فاصله را که بین مزار تا هرات طی میکنن 30% کاهش پیدا کنه و همچنان مصارف را که دیرا می باشه و هم 30% کاهش پیدا خواهد کرد که جزئیات دیگه از همکارای بانک آسیایی مشنویم که اونا در این باره تفصیل زیاد ارائه خواهد کردن. پروژه سوم ما پروژه برق است، پروژه انرژی. این پروژه یک لین انتقال 220 کیلوولت است به طول 190 کیلومتر که از ارغنده کابل شروع میشه و به شهر جلال آباد میرسه.
البته در فیز اولش. ضمن از یک ترانسفرمر به ظرفیت 200 مگاوات هم در خود شهر جلال آباد در ایستگاهی که موجود است، ایستگاه برق موجوده، در اونجا اعمار خواهد شد. پروژه از جنوری 2018 آغاز میشه و به دسامبر 2021 هم به پای اکمال خواهد رسید. مجموع پولی که در این پروژه هزینه میشه تقریبا 60 میلیون دلار است که هم از کمک‌های بلایواز بانک آسیایی تمویل خواهد شد. البته از طریق صندوق امانتی انکشاف زیربنا که بانک انکشاف آسیایی مسئولیت اداره صندوق دارن، از او تمویل میشه. این پروژه بسیار زیاد اهمیت داره چون لاین فعلی انتقال که است که برق انتقال میته از نقلو تا جلال آباد ظرفیتش پایان است. با ساختن از این لاین ما خواهد تانستیم که در حدود 300 مگاوات برق که خصوصا برق وارداتی که از ترکمنستان، ازبکستان و تاجیکستان به مرکز میره بتانیم به شرق کشور انتقال بدیم. و همچنان پروژه های برق آفتابی را که حکومت پلان داره که در نقاط مختلف ساخته میشه در حدود 100 مگاوات، این را هم میتونیم که به شرق کشور وصل بسازیم. و در ضمن از خود برق دستگاه نقلو هم میتونه که از طریق از لاین یک قسمتش به ولایت شرقی کشور انتقال کنه. البته این فیز نخست پروژه است، ظرفیت لاین بسیار بلند است و ما میتونیم که در فیز بعدی از امی خط انتقال به ولایت های کنر و لغمان هم انکشاف بدیم تا ولایت های دیگه هم که هستند در اونجا از خدمات برق مستفید شوند. در حال حاضر لاینی که موجود است نمیتونه که برق به ولایت دیگه انتقال بده، اما این لاین ظرفیت از رو بالا میبره. از یک ارقام دیگه براتون ارائه کنم، با ساخته شدن از این لاین شرکت برشنا قادر به خواهد شد که 300,000 شبکه اتصال در حدود 300,000 یعنی 3 لک کانکشن که به منازل رهایشی باشه یا محلات تجارتی باشه یا صنعتی باشه به شبکه برق وصل کنن که البته خبر بسیار نیک است. It's an honor and a privilege to attend today's press conference on signing of 3 very important contracts which will improve the lives of Afghans and support economic conditions in this country. Contract signing was witnessed just this morning by President Ghani and Dr. Abdullah. خب میهمانان عزیز، همکاران مطبوعات، خانم‌ها و آقایان، السلام علیکم. بسیار خرسند هستم در کنفرانس مطبوعاتی امروز که در رابطه به امضای 3 پروژه بسیار مهم و اساسی برگزار گردید. پروژه‌ای طوری که همکارانم یادآور شدند، پروژه‌ای که امروز براتون معلومات ارائه می‌کنیم در حضور داشت جلالت مآب رئیس جمهوری اسلامی افغانستان و جلالت مآب رئیس اجرایی کشور به امضا رسیدند و این پروژه تاثیرات زیاد بالای بهبود زندگی مردم افغانستان و تقویت رشد اقتصادی در این کشور خواهد بود. The first project that was signed today includes a $60 million grant to provide more electricity for Afghan households, businesses and industry by extending the national grid connectivity into eastern provinces, including Nangarhar province, and strengthening the northeast power system. خب پروژه نخست شامل کمک بلایواز جدید به ارزش 60 میلیون دلار بانک انکشاف آسیایی و حکومت افغانستان است که به منظور تقویت جریانات و توزیع برق بیشتر برای باشندگان، تجارت‌ها و همچنان پارک‌های صنعتی و همچنان برای تمدید شبکه ملی برق به ولایت شرقی افغانستان و شامل ننگرهار میباشند. The project is part of a $1.2 billion energy supply improvement investment program, which runs from 2015 to 2024, and it's financed through the Afghanistan Infrastructure Trust Fund, AITF, which is administered by ADB, and it's a donor finance fund established in 2010, which intends to improve the livelihoods of Afghan people through infrastructure development. خب کمک 60 میلیون دلار که قبلا یادآور شدم بخشی از برنامه 1.2 میلیارد دلاری سرمایه‌گذاری برای بهبود تامین انرژی برق است که برای سالهای 2015 الی 2024 برنامه بانک انکشاف آسیایی می باشد و این کمک از طریق صندوق وجهی زیربنای افغانستان تامین می گردد. صندوق وجهی زیربنای افغانستان یا AITF در سال 2010 به منظور بهبود معیشت مردم افغانستان از طریق تطبیق پروژه زیربنایی در افغانستان ایجاد کرده و صندوق متذکره از سوی بانک انکشاف آسیایی اداره می‌گردد.
The project will finance the construction of a 190-kilometre 220 kV transmission line between the capital Kabul and Nangarhar provincial capital Jalalabad. It will enable nearly 300 megawatts of grid power into Nangarhar and adjoining provinces. Phase 2 of the project will later extend the power grid into Kunar province. طوری که همکار مشارکت کردن در نتیجه پروژه لاین به طول 190 کیلومتر با ظرفیت انتقال 220 کیلوولت از کابل الی شهر جلال آباد می باشد و لاین متذکره همچنان دارای قابلیت انتقال 300 مگاوات برق به ولایت ننگرهار و ولایت‌های همجوارش می باشد و البته بخش دوم این پروژه شامل تمدید شبکه برق به ولایت کنر نیز می باشد. This transmission line provides significant value addition because sustainable power will also go to 2 industrial parks in eastern Afghanistan and enable grid stability by interconnection with transmission lines in the adjoining provinces. In addition, the transmission line will have the capacity to energize an additional 300,000 connections for residential, commercial and industrial consumers. طوری که قبلا یادآور شدم این پروژه دارای اهمیت زیاد می باشد. در نتیجه پروژه همچنان به 2 پارک صنعتی در شرق افغانستان برق پایدار داده می شود و همچنان دارای قابلیت 300,000 اتصالات جدید شامل محلات رهایشی، تجارتی و پارک‌های صنعتی نیز می باشد. The second project signed this morning includes $330 million in grant financing to support the construction of 151 kilometres of road from Kaisar to Daribum, a vital national strategic corridor and a critical part of the country's regional integration agenda. This financing comprises $150 million of new financing and $180 million of recycled funding for Afghanistan. پروژه دوم که امروز به امضا رسید شامل کمک بالایوز 330 میلیون دلار می باشد که برای ساخت سرک قیصر الی دریبوم به مصرف خواهد رسید و سرک متذکره یک دهلیز استراتژیک افغانستان بوده و یک بخش مهم از اجندای مدغم شدن این کشور در منطقه می باشد. کمک متذکره شامل 150 میلیون دلار مبلغ جدید و 180 میلیون دلار مبلغ قبلا در نظر گرفته شده می باشد. The road is also the last section of the 2,200-kilometre road that connects Afghanistan's major cities and is also a key corridor under the Central Asia Regional Economic Cooperation, or CAREC, program. The road will be designed and constructed to incorporate disaster risk and climate change adaptation features, which are critical for the country to increase the resiliency of its infrastructure. خب کمکی قبلا که یادآور شدم بر ساختن 151 کیلومتر سرک میان مناطق قیصر فاریاب و دریبوم ولایت بادغیس به مصرف خواهد رسید و این آخرین بخش از 2200 کیلومتر شهرهای افغانستان می باشد که شهرهای عمده این کشور را با هم وصل می کند و همچنان یک دهلیز عمده تحت برنامه همکاری اقتصادی منطقی آسیای میانه محسوب می شود. The third project includes an additional $30 million grant to further improve maintenance works on sections of Afghanistan's regional highways and road networks in a bid to enhance the sustainability of the country's transport sector. قرارداد سوم شامل کمک بالایوز اضافی 30 میلیون دلار برای تقویت کارهای ترمیم بخش‌های از همچنان به منظور پایداری بیشتر سکتور ترانسپورت در افغانستان می باشد. The additional financing of the road asset management project will help finance the gap arising from changes in financing arrangements, as well as revisions of the project's scope. This includes 240 kilometres of priority maintenance works for Afghanistan's regional highway from Ghazni to Kandahar, which is considered an economic lifeline of the country's southeastern region. The first phase of this project is ongoing right now and includes the maintenance of 220 kilometres from Sarobi to Jalalabad and Kabul to Ghazni. خب کمک مالی اضافه گیری که قبلا براتون یادآور شدم بر پروژه مدیریت دارایی‌های سرک به مصرف خواهد رسید و در نتیجه این پروژه در حدود 240 کیلومتر
سرک از غزنی الی کندهار کارهای ترمیمش به پیش خواهد رفت و طوری که شما در جریان هستین سرک غزنی الی کندهار یکی از شاهرهای اقتصادی منطقی جنوب شرق کشور محسوب می شود و البته بخش اول پروژه همین پروژه که ترمیم سرک از کابل الی جلال آباد بوده کارش قبلا آغاز شده و در حال تطبیق می باشند. The additional financing will also include a capacity development component to introduce sustainable practices in road asset management and road maintenance. The overall project will facilitate regional connectivity, improve the quality and efficiency of road transport services, and promote inclusive economic growth in Afghanistan. خب کمک مالی قبلا براتون یادآور شدم همچنان شامل تمویل بخش ارتقای ظرفیت می باشد که به منظور معرفی روش‌های پایدار برای مدیریت درست دارایی سرک و همچنان حفظ و مراقبت از آنها می باشد. This follows on from the approval last year of a $25.5 million ADB grant to establish sustainable road management practices for the country's major highways, including classroom and on-the-job training to build technical capacity in the Ministry of Public Works on road asset management practices. خب این پروژه‌ای را که جدید ماسی البته در ادامه پروژه قبلی ما که ارزش 25.5 میلیون دلار بوده و در ماه اکتبر سال گذشته منظور شده بود به خاطر ترمیم بخش‌های از شورای عمومی و همچنان ارتقای ظرفیت مسلکی کارمندان وزارت فایدامه در مدیریت درست دارایی سرک و همچنان حفظ مراقبت از آنها. ADB will work closely with the government, other development partners and the private sector going forward to continue to finance Afghanistan's infrastructure needs. Thank you. بانک انکشاف توسعه با حکومت افغانستان سایر همکاران انکشافی و همچنان سکتور خصوصی در ساخت زیربناها در افغانستان متحد است و کمک خواهد کرد.